روش خانگی برای سفید کردن دندانها. با ما همراه باشید. آیا می دانید شستشوی دندان با آب لیمو و نمک بهترین روش خانگی سفید کردن دندان است؟ با استفاده از این دستورالعمل خانگی از روش‌های شیمیایی سفید کردن دندان با ژل‌ها، کریم دندان‌ها یا جرمگیری پزشکی که به مبنای دندان آسیب می‌زند جلوگیری می‌کنید. تحقیقات نشان داده است که سفید کردن سطح دندانها با وسیله سفید کننده هایی که در تبلیغات معرفی می شوند باعث آسیب رساندن به خواص نانومکانیکال دندان می شود. برای سفید کردن دندانهایتان با استفاده از لیمو و نمک با نسبت 75% آب لیمو و 25% نمک یک سفید کننده مؤثر و طبیعی بسازید. این نسبت از آب لیمو و نمک را در یک ظرف مخلوط کنید و دندانهای خود را با این محلول مسواک کنید. اگر رژیم غذایی دارید که طبق آن نباید سدیم و اسید مصرف کنید، مراقب باشید که این سفید کننده ترش و شور را قورت ندهید. این محلول یک سفید کننده قوی است. اگر دندانهای حساس دارید، مدت مسواک زدن و تکرار استفاده از آن را محدود کنید. این ترکیب طبیعی دندانهای شما را سفید و درخشان می کند و دیگر نیاز به استفاده از روش‌های شیمیایی و طبی نخواهید داشت. با ما همراه باشید و ویدیوهای ما را سابسکرایب کنید.